نکنه دختره رو فراری حرف دهنتو بفهم عنایت. عمو، اونا رو دعوت کنید، ما رو آشنا کنید و دهن همه رو ببندید. من ولیمه ساده برگزار میکنم. ساده؟ حتی خانواده همسرت هم دعوت نمی کنی؟ اصلا آدرسشو بهمون بده، ما خودمون میریم میبینیم. اصلا شما چی میخواید؟ اول اینو بگید که چی توی ذهنتون میگذره. میخواید بشنوید؟ پس بشنوید. آره، خانواده‌اش جوری نیست که من باهاشون در ارتباط باشم. اون از یه خانواده بابرو نیست که برای دخترشون ابراز خوشبختی کنن، و نه گذشتش جوریه که اون بتونه همه چی رو تعریف کنه، و نه خانواده و نواده با اصالتی داره که من آدرسشون رو بهتون بدم. دیگه چی؟